در استودیو شهلا شفیق جامعه شناس و نویسنده همراه ما هستند. خانم شفیق، بیشتر بپردازیم به صحبت‌های امروز ابراهیم رئیسی. در بخشی از صحبت‌هاش به این موضوع اشاره کرد که مخالفان جمهوری اسلامی در حال تطهیر حکومت پهلوی هستند. چطور هست که بعد از 44 سال که از انقلاب 57 داره میگذره همچنان جمهوری اسلامی از حکومت پهلوی صحبت میکنه و میترسه ازش؟ من فکر میکنم که دلایل اینو در شکست‌های فاحش تمام طرح‌هایی که جمهوری اسلامی تمام وعده‌هایی که داده بوده به ملت ایران، همه این وعده‌ها نقش بر آب شده و نتایج 44 سال حکومت جمهوری اسلامی جز فقر و فساد و ویرانی و تباهی برای ملت ایران نبوده. طبیعتاً شما در یک فیلسوف فرانسوی هستش که حرف خیلی خوبی میزنه، میگه وقتی که آینده رو دقیق نمیشه دید و زمان حال هم چیز مطلوبی نداره، چی میمونه برای نگاه کردن؟ خودتون بگید. گذشته. در نتیجه مردم ایران طبیعتاً معیار مقایسهشون میشه اون چه که بوده و طبعاً در این زمینه خب اون برنده تره، یعنی میشه گفت که اون چه که بوده طبعاً خیلی متفاوته با اون چیزی که الان هست و خب این یک خطه مثل یک شمشیری بالای سر جمهوری اسلامیه. یعنی در واقع تمام مدت این موضوع بوده و به مرور هم یک نکته بعدی هم اینه که جمهوری اسلامی همواره سعی کرده که در واقع تاریخ رو تحریف بکنه. میدونید چون در ما میتونیم به مثل دوره گذشته نقدهای جدی داشته باشیم، میتونیم، هیچ بحثی نیست، همه دورهای تاریخی میتونه مورد مطالعه قرار بگیره، اما اونها این کار رو نمیکنن و نکردن، بلکه همواره در جهت تحریف این تاریخ حرکت کردن. شما کتابای درسی رو دوباره نوشتن، به دانش آموزا از اول سعی کردن دروغ رو آموزش بدن و طبیعتاً وقتی که نسلی که میره جلو و با دنیا در ارتباطه و میتونه بررسی کنه فاکتای رو که بهش میدن، مسائل رو که بهش میدن، ارزیابی میکنه، خب میره دروغ‌ها رو در میاره دیگه. در واقع میشه گفت که بعد از یک دوره دروغ‌های اونا کاملاً آشکار شده و کمترین اعتبار رو دارن. خب خود اینم این تاریخ نویسی مجددشون با شکست برخورد کرده و به همین دلیل هم است که واهمه بسیار زیادی دارن، چون این نسل جدید که رفته به مرور رفته جلو و میگه که شما دروغ میگین و یک نوع اعتباری ایجاد میشه برای اون چه که بوده و برای به اصطلاح خاندان پهلوی کلن. در نتیجه خب طبیعتاً هراس و نفرت اونا کاملا میشه توضیحش داد. بله، به این موضوع هم بپردازیم که حالا همزمان با برگزاری مراسم حکومتی 22 بهمن ما می‌دیدیم که در شب‌های گذشته مردم شعارهای ضد جمهوری اسلامی سر می‌دادن، از اون طرف امروز تلویزیون جمهوری اسلامی هک شد. شما جامعه شناس هستید، به طور کل وضعیت جامعه ایران رو الان به چه شکل می‌بینید که به این گونه مردم دارن مخالفت می‌کنن؟ بله، خب اول من بهتون بگم که می‌دونین همیشه نمیشه گفت که، یعنی من خودم شخصا فکر می‌کنم که در مورد پدیده‌های پیچیده‌ای مثل جمهوری اسلامی جامعه شناسی به تنهایی کافی نیست و اساساً هم این همچین ادعایی ندارم که یک احاطه کامله. من فکر می‌کنم مسائل روانی، فرهنگی، ادبی، تمام اینا، تمام این محدوده‌ها رو باید ما نگاه کنیم ببینیم که چرا، یعنی در واقع چه اتفاقی داره تو مملکت می‌افته، می‌دونید، و اون چه که ما می‌بینیم یک مبارزه جدی فرهنگی، اجتماعی و سیاسیه. یعنی یک نسلی به میدان اومده که تمام خاطره های نسل های قبلی رو هم با خودش داره، چون میدونید بحث خیلی زیاده که این نسل زد و غیره. من خب کلا اینجوری نمیبینم قضیه رو. من فکر میکنم که ما از دوره به اصطلاح در طول این 44 ساله تمام نسل هایی که آمدن راه های متفاوت رو امتحان کردن، مبارزات متفاوت کردن و کشته شدن و در واقع میشه گفت که یک دریای خونی اینا رو انداختن، ولی خاطره تاریخی علیرغم تحریف و دروغ وجود داره و اینا انباشت میشه و الان ما یه ویژگی داریم در این انقلاب زندگی آزادی که تمام اون چه رو که ملت ایران و من فراتر میرم، فکر میکنم توی دهه های قبلی هم هرچی که بوده، ما الان در واقع زیباترین تابلو جلوی چشممونه. متشکرم از توضیحاتتون. شهلا شفیق جامعه شناس و نویسنده اینجا در استودیو با ما بود.